طرز تهیه شیره انگور خالص و سالم خانگی. مواد مورد نیاز: انگور 3 الی 4 کیلو از هر نوع مورد نظر. ابتدا انگورا رو شسته و کاملا تمیز کنید. سپس با دستگاه آب میوه‌گیری شروع به گرفتن آب انگورها بکنید. اگر دستگاه آب میوه‌گیری ندارید میتونید با فشار دادن انگورها با دستتون هم این کار رو انجام بدید. سپس تمام آب گرفته شده انگور رو از پارچه پنیرگیری رد میکنیم. این به این منظور هستش که تمام تکه های ریز جامدی که احیانا ممکنه در آب انگور هنوز وجود داشته باشه رو جدا کنیم. همونطور که میبینید تکه های ریزی هنوز در آب انگور وجود داشت که به این روش جدا شد. سپس آب انگور رو داخل یک قابلمه بریزید و روی حرارت ملایم رو به بالا قرار بدید. اجازه بدید آب انگور شروع به جوشیدن بکنه. بعد از اینکه آب انگور شروع به جوش کرد، شروع به کف کردن میکنه که میتونید کفهای به وجود اومده روی سطح آب انگور رو بگیرید. در ابتدای جوشش آب انگور کاملا مراقب باشید چون ممکنه سر بره و سعی کنید بالای سر آب انگور باشید. اجازه بدید آب انگور به جوشیدن ادامه بده تا کاملا غلیظ بشه. این پروسه میتونه 2 الی 3 ساعت طول بکشه. هر چند وقت یک بار میتونید آب انگور رو هم بزنید. همونطور که میبینید آب انگور شروع به غلیظ شدن کرده. میتونید با هم زدن مقدار غلظت اون رو تخمین بزنید. زمانی که آب انگور به مرحله رسید که زمان هم زدنش میتونید غلیظ شدن اون رو کاملا احساس کنید، زمان اون هستش که قابلمه رو از روی حرارت بردارید. اگر احیانا کفی روی سطح شیره انگور باقی مونده بود میتونید با دقت با قاشق کفش رو بگیرید. اجازه بدید شیره انگور کاملا در دمای اتاق خنک بشه. بعد از خنک شدن شیره انگور میبینید که شیره انگور غلیظتر هم میشه. در این مرحله شیره انگورمون آماده هستش. میتونید اونو در یک ظرف سربسته در دمای اتاق نگهداری بکنید.